سلام به شنونده های عزیز کانال آینه عبرت. داستان امشب یه قصه کاملا واقعی و حیرت انگیزه. قصه دختری به اسم مونا. مونا دختری بود سبزه با قدی بلند و چهره‌ای با نمک و دلنشین. دختر خوشقلب و مهربونی بود و همه دوستش داشتن. با خانواده‌اش توی اصفهان زندگی می‌کردن. زمانی که مونا تازه وارد دانشگاه شد، پسر یکی از فامیلای پدرش که اسمش فرهاد بود و ساکن مشهد بودن سربازیش میفته تو شهر اصفهان. پدر فرهاد زنگ میزنه به پدر مونا و ازش میخواد که حواسش به فرهاد باشه. آخه اون زمان هنوز موبایل نبود و تلفن زدن هم خیلی راحت نبود. مسیرشون هم دور بود، نمیشد هر سری فرهاد بره تا مشهد. بار اول که فرهاد اومد خونشون، پدر مونا خیلی بهش احترام گذاشت و گفت اینجا خونه خودته پسرم، هر وقت که دوست داشتی بیا. فرهاد پسر سربزیر و آرومی بود، خیلی هم مؤدب و با شخصیت بود، جوری که پدر مونا بهش اعتماد کامل پیدا کرد. فرهاد توی دوران سربازیش خیلی مواقع میرفت خونه اونا و شب میموند. مونا برادری داشت به اسم مازیار که چند سالی از فرهاد کوچیک‌تر بود، ولی با هم رفیق شدن. تو این رفت و آمدا مونا و فرهاد به هم دل دادن، اما فرهاد پسر نجیب و سربزیری بود، از اونا نبود که بخواد رابطه دوستی با مونا برقرار کنه. البته نبودن موبایل و اینترنت هم در اون زمان بی تأثیر نبود. در واقع فقط با نگاه‌هاشون به هم ابراز عشق و علاقه می‌کردن. سربازیش که تمام شد، رفت و دلش موند پیش مونا. طاقت نیاورد که کار پیدا کنه و بعد بره خواستگاری. میترسید مونا با کس دیگه ای ازدواج کنه. تصمیم گرفت با پدرش صحبت کنه. پدرش که با خانواده مونا فامیل بودن و احترام زیادی برای هم قائل بودن، قبول کرد و اومدن خواستگاری مونا. پدر مونا گفت من دخترم رو شهر غریب و دور نمیفرستم. قرار شد فرهاد تو اصفهان بمونه و همونجا کار پیدا کنه. وضع مالی پدر فرهاد خوب بود و میتونست تا راه افتادن کار فرهاد هواشون رو داشته باشه. هم مونا و فرهاد به این ازدواج راضی بودن، هم خانواده هاشون، چون شناخت کافی نسبت به هم داشتن. بالاخره ازدواج کردن. فرهادم تو اصفهان کار پیدا کرد. وضعشون رو به راه شد. زندگیشون مثل فیلمای عاشقانه شده بود. همیشه میگفتن و میخندیدن. رابطه خیلی گرمی با هم داشتن. هیچ وقت بحثشون نمیشد. بزرگترین دعواشون میدونی چی بود؟ سر این بود که حالا امروز نوبت کیه که میز غذا رو جمع کنه. اونم با خنده بود حتی. نمیدونم چرا، اما انگار خوشبختی هیچ وقت پایدار نمیمونه. فرهاد 2 برادر داشت. برادر بزرگترش به اسم امیر که ازدواج کرده بود و برادر کوچیکترش به اسم مهرداد که مجرد بود. فرهاد و مونا ماشین نداشتن. یه روز قرار میذارن با امیر و زنش برن مشهد و به پدر و مادرشون سر بزنن. با هم میرن و اون شب خیلی بهشون خوش میگذره. همش در حال خنده بودن که پدرشون میگه بچه‌ها آرومتر بخندین. صدا میره خونه همسایه ها چشممون میزنن ها. خلاصه 2-3 روزی موندن و بعد حرکت کردن سمت اصفهان. تو راه برگشت توی ماشین امیر و زنش جلو نشسته بودن و فرهاد و مونا هم عقب. توی راه هم همش میگفتن و میخندیدن. یهو امیر که با سرعت بالا داشت میرفت متوجه پیچ جاده نشد و ماشینش چپ کرد. امیر و زنش که جلو بودن کمربند ایمنی بسته بودن و هیچیشون نمیشه. فقط چند خراش کوچیک برمیدارن. اما مونا از ماشین به بیرون پرت میشه و بعد جوری آسیب میبینه. فرهاد تو ماشین مونده بود، اما در اثر غلط خوردن متاسفانه گردنش میشکنه و درجا تموم میکنه. مونا 2 هفته بیمارستان بستری بود و نمیدونست چه بلایی سر فرهاد اومده.
وقتی به هوش میاد و میبینه همه مشکی پوشیدن و گریه میکنن، فقط اسم فرهاد رو صدا میزنه و میگه فرهاد کجاست؟ همه فقط گریه میکردن. مونا باورش نمیشد فرهاد رفته. اما کم کم فهمید که سقف آرزوهاش رو سرش آوار شده و فرهاد رو برای همیشه از دست داده. تا 1 ماه با کسی حرفی نمیزد. افسرده شده بود. تنها کارش این بود که گوشه خونه کز کنه و عکسای فرهاد رو نگاه کنه. تمام دیوار اتاقش رو با عکسا پر کرده بود. باورش نمیشد این خوشبختی اینقدر زود بخواد تموم بشه. هر جا رو نگاه میکرد یه نشونه از فرهاد بود. عکساش، لباساش، خاطراتش، حتی طلاهاش. فرهاد هر چی که کار میکرد فقط طلا میخرید برای مونا. نگاه به طلاها میکرد قلبش میخواست از جا در بیاد. به هر جا که نگاه میکرد فرهادو میدید. مونا به خونه پدرش برگشت با تمام خاطرات فرهاد و با خانواده فرهاد هم در ارتباط بود و مدام دلداریش میدادن. به خصوص مهرداد. همیشه با مهرداد ارتباطش خوب و صمیمی بود. الانم بعد از رفتن فرهاد مهرداد بیشتر از هر کسی هوای مونا رو داشت. بعد از گذشت 1 سال از فوت فرهاد، مهرداد ارتباطش رو با مونا بیشتر کرد و کم کم بهش ابراز علاقه کرد. مونا که همیشه بهش به چشم برادر نگاه میکرد شوکه شده بود. به مونا گفت که من دوستت دارم و میخوام باهات ازدواج کنم. مونا اولش شک کرد که نکنه به خاطر پولا و طلاهایی که فرهاد براش خریده، چون انقدر جمع کرده بودن که میخواستن باهاش خونه بخرن، اما قسمت نشد. اولش سرد برخورد کرد، اما بعد دید مهرداد پافشاری میکنه، فهمید که علاقش واقعیه. مونا هم خیلی مهرداد رو دوست داشت. کم کم عشق بینشون شکل گرفت و قبول کرد که با مهرداد ازدواج کنه. مونا و مهرداد زندگی خوبی رو با هم شروع کردن. بعد از چند سال خدای پسر بهشون داد، پسری که خیلی اتفاقی درست در تاریخ تصادف و مرگ فرهاد به دنیا اومد و کاملا شبیه فرهاد بود. مونا و مهرداد هر بار که نگاش میکردن یاد فرهاد میافتادن. چند سال دیگه هم خدا یه بچه دیگه بهشون داد، یه دختر ناز و دوست داشتنی. مونا هیچ وقت نتونست عشقش به فرهاد رو فراموش کنه، مخصوصا با اومدن پسری که کپی فرهاد بود. اما عشق و علاقش به مهرداد و بچه هاشون هم عمیق بود و این بار خوشبختیش ابدی شد. این داستان رو یکی از دوستان برامون فرستاده بود که داستان واقعی زندگی خودشه. برای این دوست عزیز آرزوی خوشبختی ابدی در کنار خانواده‌اش رو دارم. امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. یادتون باشه ویدیو رو لایک کنید و برام نظرتون رو کامنت بذارید. اگه دوست داری قصه بعدی قصه تو باشه، از طریق تلگرام با هم در ارتباط باش.